امروز میخوام مهمترین سبک‌های نقاشی رو خیلی ساده و خلاصه بهتون توضیح بدم. برو بریم. سلام به همگیتون، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من شیرینم و خوش اومدین به کانال یوتیوب من. ببینین، به نظر من چه مخاطب هنر باشین چه خود هنرمند باشین، باید یک اطلاعات کلی در مورد سبک‌های هنری داشته باشین. من خودم همیشه خیلی گارد داشتم، چه تو هنرستان چه توی دانشگاه. خوندن تاریخ هنر برای من اصلا عذاب بود. خب ولی به نظر من اگر چه بخوایم برین اصلا نمایشگاه 4 تا نقاشی رو ببینین که ببینین اصلا این سبک چیه، چرا اینو کشیده، وقتی مثلا با خودتون میان میگین که حالا مثلا این یعنی چی، منم که میتونم این نقاشی رو بکشم، اصلا یعنی چی این نقاشی. به عنوان مخاطب هنر خوبه که خیلی کلی در مورد سبک‌ها بدونین. اگرم که نقاش هستین، هنرمند هستین و میخواین وارد مسیر حرفه‌ای هنری بشین، که باید اصلا یک اطلاعات کلی راجع به سبک‌ها داشته باشین که اصلا خودتون جهت‌دهی هنریتون و مسیر هنریتون رو بهتر و آگاهانه‌تر بتونین انتخاب بکنید. برای همین من امروز واقعا هر سبک رو در حد 2 جمله به شما توضیح میدم، 1-2 نمونه آثار هم بهتون نشون میدم. هر کدوم که شما خودتون در واقع جذبش شدین و دیدین چقدر جالبه، برین تو کارش رو سرچ کنین و تحقیق کنین و علمتون رو در مورد اون بالا ببرین. پس با من همراه باشین. خب اولین سبکمون امپرسیونیسم هست که از کلمه ایمپرشن میاد به معنی برداشت. توی این سبک نقاشا سعی میکردن که لحظات گذرا رو با بازی رنگ و نور به تصویر بکشن. ضربات قلممو و رنگ‌های زنده از ویژگی این سبکن. بریم چند نمونه با هم ببینیم. خب سبک بعدیمون سورئالیسمه که از کلمه سورئال به معنی فراتر از واقعیت میاد، که پر از عناصر خیالی و رویاییه که ترکیبی در واقع از دنیای واقعیت و خیاله. هنرمند توی این سبک سعی میکرده که با ترکیب عناصر واقعی و خیالی یه دنیای خیالی و فراواقعی در واقع خلق بکنه و ذهن مخاطبش رو به چالش بکشه. بریم چند نمونه ببینیم. خب سبک بعدیمون سبک کوبیسمه که از کلمه کیوب میاد به معنی مکعب. توی این سبک اشیا و افراد به فرم‌های هندسی و مکعبی خلاصه می‌شدن و از زوایای مختلف نشون داده می‌شدن. هنرمند سعی می‌کرده به یه درک عمیق‌تری در واقع از موضوع برسه و اونو به مخاطبش منتقل بکنه. بریم چند نمونه بهتون نشون بدم ببینین منظورم چیه.
اکسپرسیونیسم از کلمه اکسپرشن میاد به معنی بیان. توی این سبک هنرمندا احساسات و عواطف خودشون رو با اغراق توی رنگ‌ها و فرم‌ها نشون میدادن. حرکات چرخشی قلمو، بافت‌ها و فرم‌ها و رنگ‌های غیر طبیعی از ویژگی‌های این سبکن. بریم ببینیم. خب سبک بعدیمون سبک رئالیسمه که از کلمه ریالیتی یا واقعیت میاد. همونجور که کلمش هم پیداست، تو این سبک نقاشا سعی میکردن زندگی واقعی رو همونجوری که هست به تصویر بکشن و هیچ گونه زیباسازی و ایدئالگرایی به نقاشیاشون اضافه نمیکردن. همه چیزو همونجوری که بود میکشیدن. بریم چند نمونه ببینیم. سبک بعدیمون ابستره یا همون انتزاعی هستش که توی این سبک اشکال و رنگ ها از فرم های واقعی خودشون خارج میشن و به صورت انتزاعی نمایش داده میشن. در واقع هنرمند توی این سبک میخواسته که به جای نمایش دادن مستقیم یک موضوع توسط رنگ ها و خطوط و فرم های غیر قابل تشخیص مخاطبش رو تحت تاثیر قرار بده. در واقع احساسات و تجربیات ذهنی خودش رو میخواسته به نمایش بذاره. بریم چند نمونه ببینیم. بعدیمون سبک مینیمالیسمه که از کلمه مینیمال یا حداقل میاد. توی این سبک هنرمندان با استفاده از خطوط ساده و فرم‌های محدود به دنبال اون واژه زیبایی در سادگی بودن در واقع و با استفاده از این سادگی میخواستن اهمیت فضای خالی و سادگی رو در واقع به مخاطبشون نشون بدن. بریم ببینیم. سبک بعدیمون رمانتیسم هستش که از کلمه رومانس میاد به معنی عشق که تاکید بر احساسات و طبیعت و فردگرایی داشته. در واقع هنرمند میخواسته با تاکید بر احساسات و طبیعت صحنه‌های هیجان انگیز و منظره‌های دراماتیک خلق بکنه و از رنگ‌های غنی با کنتراست بالا استفاده می‌کرده. بریم چند نمونه ببینیم.
خدا وکیلی خلاصه تر از این نمیتونستم سبک‌ها رو براتون توضیح بدم. واقعا میخواستم از صبر و حوصله‌تون خارج نشه، در این حال یه چیزی هم یاد بگیرین. حالا برام بنویسین که شما کدوم سبک رو دوست دارین، که اصلا دوست دارم که بدونم که دوستان به کدوم سبک بیشتر گرایش دارن. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و خودتون سبک مورد علاقتون رو پیدا کنین و برین حسابی در موردش تحقیق کنین. سبک‌ها توی این تعدادی که من گفتم خلاصه نمیشن و خیلی سبک بیشتر از این داریم. من فکر کردم که این مهم‌ها رو که بیشتر و معروف‌ترن و بیشتر استفاده شدن، در واقع برای شروع بهتره که اینا رو بهتون توضیح بدم تا حالا بعدا خودتون برین و تحقیقات بیشتر بکنین. ممنون میشم که اگر براتون مفید بود حتما برای دوستاتون بفرستین، ویدیو رو لایک کنین و کانال منو سابسکرایب کنین. مراقب خودتونم خیلی خیلی باشین.